سلام. تا حالا براتون پیش اومده که بخواین خیلی محکم بگین نه، اما یهو کلمات تو دهنتون گم بشن و به جاش یه بله بیمیل بگین؟ اون حس سنگین گناهی که درست بعدش میاد سراغتون دقیقاً همون چیزیه که امروز میخوایم در موردش صحبت کنیم. میخوایم ببینیم چطور میتونیم از خودمون مراقبت کنیم، مرزهامون رو مشخص کنیم، اونم بدون اینکه زیر بار این احساس گناه له بشیم. خب بزن بریم. این سوال خیلی مهمه. چرا واقعاً مرز گذاشتن اینقدر حس خودخواهانه بودن به آدم میده؟ فکر کنم هممون اینو تجربه کردیم، نه؟ میخوای نبگی ولی یه صدای تو سرت شروع میکنه به وزوز کردن که وای چقدر خودخواهی. اصلا این حس گناه از کجا میاد؟ چرا وقتی داریم از خودمون مراقبت میکنیم حس میکنیم داریم به بقیه صدمه میزنیم؟ بیایم با هم بریم سراغ ریشه این ماجرا. خب برای اینکه این موضوع رو بهتر بفهمیم اول باید بدونیم که همه احساس گناه ها مثل هم نیستن. در واقع دو نوع گناه داریم. یکی گناه سالمه. این مثل یه جور قطب نمای اخلاقی میمونه. وقتی واقعاً کار اشتباهی کردیم و به کسی آسیب زدیم بهمون هشدار میده تا رفتارمون رو اصلاح کنیم. خیلی هم خوبه. اما یه نوع دیگه هم هست. گناه ناسالم. این همون حس سمج و مزاحمیه که دقیقاً وقتی هیچ کار اشتباهی نکردیم و فقط داریم از یه نیاز خودمون حرف میزنیم میاد سراغمون. و کلید مرزبندی سالم دقیقاً همینه. اینکه یاد بگیریم با این گناه نوع دوم چطور کنار بیاییم. ببینید میخوام یه چیزی رو اینجا روشن کنم. اون احساس گناهی که میکنید کاملاً واقعیه. ما اصلا نمیخوایم این حس رو انکار کنیم یا کوچیکش کنیم. اما نکته کلیدی اینه که دلیل این احساس ممکنه واقعی نباشه. یعنی ممکنه ریشه‌اش توی یه باور غلط باشه. ما نباید از این حس فرار کنیم. اتفاقاً باید حسش کنیم، بشناسیمش تا بتونیم ازش عبور کنیم. خب، حالا چطوری میتونیم این نگاه رو عوض کنیم؟ وقتش رسیده که مرزبندی رو برای خودمون از نو تعریف کنیم. بیایم با همین کار رو از یه حرکت خودخواهانه تبدیلش کنیم به یه کار ضروری برای احترام به خودمون. این واقعاً اولین و مهمترین قدم برای شروعه. کلید رد شدن از این حس بد یه چیزیه به اسم شجاعت روانشناختی. یعنی چی؟ یعنی اینکه اونقدر قوی باشیم که بتونیم احساسات سخت و ناخوشایندی مثل همین گناه ناسالم یا شرم رو تحمل کنیم. چرا؟ برای اینکه به یه هدف خیلی بزرگتر برسیم. اینکه از سلامت روان خودمون محافظت کنیم و روابطی بسازیم که واقعاً سالم و موندگار باشن. خب، اصلاً چرا این کار انقدر سخته؟ ریشه‌اش معمولاً برمیگرده به گذشته‌مون، به دوران بچگی. خیلی از ماها توی بچگی یاد گرفتیم که اگه نیازهامون رو بگیم یعنی آدم خودخواهی هستیم. و خب این باور یواش یواش تو وجود ما تبدیل شده به عادت‌هایی مثل دیگران رو راضی نگه داشتن یا حتی الگوهای ناسالمی مثل هموابستگی توی روابطمون. و اینجاست که باید حواسمون رو جمع کنیم. نکته حیاتی اینه که اگه از این حس ناراحتی موقت فرار کنیم و مرزهای سالم رو برای خودمون مشخص نکنیم، در نهایت هزینه خیلی خیلی سنگین‌تری رو پرداخت می‌کنیم. مرزهای ضعیف ما رو توی روابط ناسالم گیر میندازه و انگار یه در رو باز گذاشتیم برای اینکه دیگران ما رو بازی بدن، اذیتمون کنن و حتی ازمون سوء استفاده کنن. خب تا اینجا ریشه‌های مشکل رو فهمیدیم. حالا میرسیم به سوال اصلی. چطوری باید نیازامون رو بگیم؟ چطور حرف دلمون رو بزنیم ولی به یه شکلی که هم شفاف باشه و هم سازنده؟ خب بریم سراغ راهنمای عملی و قدم به قدم این کار. یه روش خیلی ساده و کاربردی 2 مرحله‌ای وجود داره. مرحله اول، نیازتون رو خیلی مستقیم و مثبت بگید. یعنی به جای اینکه بگید چی نمیخواید، بگید چی میخواید. مثلا به جای اینکه بگید وقتی سر کارم دیگه به من زنگ نزن، بگید خیلی خوب میشه اگه بعد از ساعت 5 با هم تماس بگیری. میبینید چقدر فرق میکنه؟ مرحله دوم، خودتون رو برای اون حس ناخوشایند آماده کنید. یعنی از قبل بدونید که ممکنه احساس گناه یا شرمندگی سراغتون بیاد. همین که این حس رو به عنوان بخشی از فرایند بپذیرید، بهتون قول میدم نصف راه رو رفتید. و یه نکته فوق‌العاده مهم در مورد لحنتون. وقتی دارید مرزاتون رو مشخص می‌کنید، جدی و البته محترمانه باشید. اگه سعی کنید با شوخی و خنده حرفتون رو بزنید، ممکنه این پیام رو به طرف مقابل بدید که خیلی هم جدی نیستید و نتیجهش چی میشه؟ احتمالاً مرز شما رو نادیده میگیرن. خب، حالا میرسیم به بزرگترین ترس هممون. اینکه اگه مرز بذارم و طرف مقابل واکنش بدی نشون بده چی؟ اصلا وقتی با مقاومت بقیه روبرو میشیم و چی کار کنیم؟
این نقل قول از نندرا تواب که یه درمانگر متخصصه میتونه کل دیدگاه ما رو زیر و رو کنه. میگه اگه کسی در برابر مرزهای شما مقاومت کنه، این نشون میده که اون رابطه از قبل یه مشکل عمیق داشته. یعنی چی؟ یعنی اگه کسی مقاومت کرد، مشکل از شما نیست. اون مقاومت فقط داره یه مشکل پنهانی که از قبل توی اون رابطه وجود داشته رو میکنه. این یه زنگ خطره، نه یه انگشت اتهام به سمت شما. یه نکته حیاتی دیگه، باید فرق بین مرز گذاشتن و دیوار کشیدن رو بدونیم. این دوتا خیلی با هم فرق دارن. مرزبندی سالم یعنی احترام به خود و ارتباط شفاف با هدف حفظ کردن رابطه. اما دیوار کشیدن یعنی کارهایی مثل قهر کردن و سکوت کردن یا همون گوستینگ که یهو غیبتون میزنه. اینها رفتارهای تنبیهی و سوء استفاده‌گرانن و هیچ ربطی به مرزبندی سالم ندارن. خب تا اینجا بیشتر تئوری گفتیم، اما این چیزایی که گفتیم توی عمل، توی زندگی روزمره ما چه شکلی میشن؟ واقعیت اینه که مرزها توی نقش‌های مختلفی که داریم از سر کار گرفته تا توی خونه شکل‌های کاملا متفاوتی دارن. اینطوری بهش فکر کنید که هر رابطه ما توی یه حوزه مشخص قرار میگیره. مثلا یه همکار توی حوزه کاری ماست، یه همسایه توی حوزه اجتماعی و یه دوست صمیمی توی حوزه شخصی. مرزبندی سالم یعنی چی؟ یعنی نذاریم این حوزه ها با هم قاطی بشن. خیلی ساده است. قرار نیست همکارتون نقش روان درمانگر شما را بازی کنه یا همسایه‌تون توی مسائل خصوصی خانواده‌تون دخالت کنه. هر چیزی جای خودش. یه کارکرد مهم دیگه مرزها اینه که از تصمیم گیری‌های ما محافظت میکنن. وقتی مرز مشخصی نداریم، در رو برای دخالت بقیه باز میکنیم. یادتون باشه هر کسی صلاحیت نداره در مورد انتخابای زندگی شما نظر بده. برای تصمیم‌های مهم به جای اینکه نظر هر کس و ناکسی رو بپرسید، برید سراغ یه متخصص. اینطوری از سردرگمی و اشتباه جلوگیری میکنید. و بالاخره میرسیم به مهمترین نکته کل این بحث. میدونید شاید بزرگترین سوء تفاهم در مورد مرزبندی اینه که فکر میکنیم هدفش دور کردن آدم است. اما حقیقت دقیقاً 180 درجه برعکسه. هدف نهایی مرزبندی جدایی نیست، بلکه ایجاد یک ارتباط سالم و واقعیه. این ایده رو میشه با یه استعاره خیلی قشنگ توضیح داد. به رابطه بین زمین و خورشید فکر کنید. اگه خیلی به هم نزدیک بشن، زمین میسوزه و نابود میشه. اگه خیلی از هم دور بشن، زمین یخ میزنه. برای اینکه حیات و شکوفایی وجود داشته باشه، به یه فاصله بهینه و درست نیاز دارند. میدونید مرزها دقیقاً همون ابزاری هستن که به ما کمک میکنن تا این فاصله بهینه و سالم رو توی روابطمون پیدا و حفظ کنیم. این استعاره از شل سیلورستاین هم تصویر نهایی رو کامل میکنه. هدفی نیست که ما خلأهای همدیگر رو پر کنیم یا نصفه‌های گم شده هم باشیم. نه، هدف اینه که هر کدوم از ما یه دایره کامل و مستقل برای خودمون باشیم، توی مسیر خودمون حرکت کنیم، اما در عین حال بتونیم در یک هماهنگی زیبا با دایره‌های دیگه حرکت کنیم. و در آخر میخوام این سوال رو برای شما به جا بذارم تا بهش فکر کنید. یه نگاهی به روابطتون بندازید. آیا این روابط مثل یه رقص هماهنگ و زیبا در حرکتن یا مدام در حال برخورد و تصادف با هم هستن؟ فکر میکنم جواب این سوال میتونه بهترین نقطه شروع برای شما باشه تا مرزهای سالمتری رو توی زندگیتون بسازید.